سلام خدمت همه مهندسین و مجریان عزیز، در خدمتتون هستیم با آموزش تخصصی روش اجرای لوله و اتصالات کایر پایپ. با توجه به اینکه کایر پایپ اولین تولید کننده لوله و اتصالات 5 لایه جوشی پلیمری در ایران و جهان هست، امیدواریم که این جلسه آموزشی براتون مفید واقع بشه. بحث اول در اجرای لوله کشی کایر پایپ بحث دستگاه جوشه. دستگاه جوش کایر پایپ در بازه دمایی 280 تا 300 درجه سانتیگراد تنظیم شده و اجرای عملیات جوشکاری باید در همین دما و با رواداری مثبت منفی 5 درجه سانتیگراد انجام بشه. اجرای عملیات جوشکاری فقط با دستگاه جوش کایر پایپ مورد تاییده و استفاده از سایر دستگاه‌های موجود در بازار به هیچ وجه توصیه نمیشه. مهمترین موضوع در سیستم لوله کشی کایر پایپ قالب‌های جوشمون هستش که قالب‌های جوش از دو قسمت تشکیل شده. قسمت اتصال و قسمت لوله. خود قسمت لوله از دو بخش تشکیل شده: مغزی برای جدار داخلی و قالب لوله برای جدار خارجی. نکته‌ای که حائز اهمیت هستش نحوه بستن قالب‌ها روی دستگاه جوش یا صفحه گرم شونده‌مون هستش که از سایز پایین‌تر به سایز بالاتر روی دستگاه بسته میشه. به این ترتیب که سایز 16 ابتدای دستگاه، سایز 20 وسط دستگاه و سایز 25 و 32 انتهای دستگاه بسته میشه. این که قالب لوله و اتصال چپ یا راست دستگاه بسته بشه هیچ اهمیتی نداره. موضوعی که اینجا وجود داره بحث عمر قالب هاست که این قالب ها بعد از یک مدت استفاده مستعمل میشن و باید تعویض بشن. این مستعمل شدن دو تا مشخصه داره. اولین مشخصه اینه که قالب از رنگ سبز به رنگ سیاه در میاد و دومین مشخصه اینه که پلیمر لوله و اتصال رو به خودش جذب میکنه. این نمونه یک قالب خراب هستش. قالب‌های جوش برای اجرا باید تمیز باشن. برای نظافت قالب‌های جوش باید از دستمال کاغذی یا یک تکه چوب نرم استفاده کرد. هیچ وقت برای نظافت یا تمیز کردن قالب‌ها از اجسام فلزی یا تیز استفاده نکنید، چون به تفلون قالب آسیب می‌رسه. قدم اول در اجرای لوله کشی کایر پایپ بحث کنترل دما هستش. همونطور که گفتم دمای دستگاهمون باید همیشه بین 280 تا 300 درجه سانتیگراد باشه و نحوه کنترلش هم توسط این ترمومتر لیزریه. به این صورت که دمای دستگاه رو از قسمت آچارخور اتصالی که در وسط دستگاه بسته شده دمای دستگاهمون رو کنترل می‌کنیم. تاکید می‌کنم که ترمومتر باید با فاصله 1 سانتی متری از قالب قرار گرفته بشه. همینطور که می‌بینین دمای دستگاه الان تو همون بازه 280 تا 300 درجه سانتیگراده. در نظر داشته باشید که قبل از اجرای عملیات جوشکاری دستگاه باید حداقل 20 تا 25 دقیقه از قبل روشن شده باشه و کنترل دمای دستگاه در بازه زمانی 5 تا 7 روز تکرار بشه. بعد از اینکه دستگاه به دمای مورد نظر رسید، مرحله بعدی مرحله برش لوله است. برش باید عمود بر محور و حتی الامکان صاف باشه. دقت کنید موقع برش لوله دوپن نشه. برای کالیبره کردن لوله ها باید فقط از کالیبراتور مخصوص کایر پایپ استفاده کنید و استفاده از کالیبراتور سایر برندها مورد تایید نیستش. عملیات کالیبره کردن باید به این صورت با توجه به سایز لوله و به همین شکل به همین سادگی انجام بشه و نباید از ماده‌های روان کننده برای کالیبره کردن استفاده کنید. بعد از عملیات کالیبره کردن برای رعایت عمق استاندارد جوش باید از شابلون مخصوص استفاده کنید. شابلون مخصوص همونجور که می‌بینین سایزهای مختلف روش داره، از 16 تا 32 و نحوه کارش به این صورت هستش که لبه شابلون رو روی لبه لوله میذاریم و با توجه به سایز لوله علامت گذاری میکنیم. این علامت به ما نشون میده که لوله تا این علامت باید داخل اتصال بره. عملیات جوشکاری در سیستم کایر پایپ دو تا نکته مهم داره. اولین نکته قرارگیری لوله و اتصال داخل قالب‌های جوش طبق جدول زمانبندیه. دومین نکته وارد کردن لوله و اتصال داخل قالب‌های جوش بدون حرکت چرخشی و دورانی و خارج کردن لوله اتصال باز هم
بدون حرکت چرخشی و دورانی و به صورت تک ضرب. ما یک نمونه جوش لوله اتصال انجام بدیم تا ماهیت جوش کایپای برای شما دوستان مشخص بشه. خب ما دستگاهمون رو به برق زدیم، 1 رو 20 دقیقه دستگاهمون کار کرده و با ترمومتر دمای دستگاهمون رو کنترل کردیم که تو بازه 280 تا 300 که خدمتتون عرض کردم باشه. با قیچی لوله‌مون رو برش دادیم. با کالیبراتور لوله‌مون رو کالیبر کردیم. با شابلون عمق جوشمون رو علامت زدیم و آماده جوشکاری هست. خب همونطور که خدمتتون عرض کردم لوله اتصال رو داخل قالب‌های جوش بدون حرکت چرخشی و کلنگی و به صورت مستقیم وارد می‌کنیم. سایز 20 که الان من می‌خوام جوش بدم وسط دستگاه بسته میشه. به صورت مستقیم و به صورت تک ضرب لوله اتصال رو وارد دستگاه می‌کنیم. به محض اینکه لوله اتصال داخل انتهای دستگاه رسید شمارشون رو شروع می‌کنیم. 1001 1002 1003 1004 1005 1006 1007 1008 1009 بدون چرخش و حرکت کلنگی لوله اتصال از دستگاه خارج می‌کنیم و به صورت مستقیم باز بدون چرخش لوله اتصال رو وارد همدیگه می‌کنیم. دقت کنید که لبه اتصال به علامتی که ما زده بودیم با شابلون عمق جوش رسیده باشه تا جوشمون جوش کاملی باشه. همونجور که ملاحظه کردین یک نمونه جوش لوله اتصالات کایپای رو براتون اجرا کردم و همون جوش رو من براتون برش دادم. همونجور که ملاحظه میکنین در سطح مقطع لوله اتصال امتزاج کامل مولکولی برقرار شده و این نمونه یک جوش کامل و بدون ایراد. در سیستم کایپای لوله و اتصال از دو نقطه به هم جوش میخورن. جدار خارجی لوله که به صورت مقطعی و نقطه‌ای ذوب میشه و وظیفه محافظت از جوش داخلی به عهده داره. لایه داخلی لوله که به صورت کامل ذوب میشه و وظیفه آببندی رو کاملا به عهده داره. نکته‌ای که دوباره تاکید میکنم خدمتتون اینه که لوله و اتصال موقع وارد کردن به قالب‌های جوش و موقع خارج کردن از قالب‌های جوش به هیچ عنوان حرکت چرخشی، کلنگی بالا پایین نداشته باشیم و به صورت مستقیم و تک ضرب وارد میکنیم و به صورت مستقیم و تک ضرب مخصوصا قسمت اتصال رو از قالب‌های جوش خارج میکنیم. توجه داشته باشید که لوله و اتصال بعد از عملیات جوشکاری یک زمانی رو نیاز دارن برای سرد شدن و بهترین زمان طبق جدول زمانبندی 1 دقیقه هستش و طی این 1 دقیقه به هیچ عنوان لوله و اتصال نباید تحت تنش قرار بگیره. تمامی اتصالات کایپای به صورت پک بسته‌بندی به پروژه ارسال میشه و تاکید میکنیم زمانی اتصال از پک بسته‌بندی خارج کنید که میخواین عملیات جوشکاری رو انجام بدید و اتصال موقع جوشکاری باید عاری از هر گونه گرد و خاک و غبار باشه. تمامی تجهیزات اجرای کایپای توسط واحد فنی برای پروژه ارسال میشه و شما هیچ نگرانی از بابت ارسال تجهیزات نخواهید داشت و واحد فنی تا انتهای پروژه کنار شما خواهد بود. از طرف مجموعه کایپای ایران برای همه شما بزرگواران و سروران عزیز آرزوی موفقیت و پیشرفت دارم و همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.